اگر ہر روز بھی مدت 5 دقیقہ این ناحیہ را مساج دهید ممکن است به طور کامل راند پیر شدن بدن بازگشت انرژی و از بین رفتن تدریجی دردها و ناراحتی هایتان را تغییر دهید. آیا تابع حال تصور کردهاید که چنین حرکت سادهای اگر با دقت تکرار شد میتوان کلید بازیابی خواب عمیقتر شبانو کاهش خشکی صبحگاهی مداوم و حتی بازگرداندن وضوح ذهنی باشد که به نظر میرسید با گشت زمان از دست رفته است. من با این سوال شروع میکنم زیرا دقیقاً همان چیزی است که میخواهم در طول این ویدیو به شما ثابت کنم. ان کو یک آیین کوچک روزانو با الهام از سنتهای باستانی قدرت دگرگون کننده واقعی دارد. میدان میلان خیلی از شما چه احساسی دارید. من خستگیای را که هنگام عبور از خانو به سراغتان می آید این حس که مفاصلتان دیگر مثل قبل و کنش نشان نمیدهند ترس از وابستگی بهدارو و نامیدی از امتحان کردن راش هایی که وعده معجزو میدهند و نتیجه نمیدهند میشناسم. همچنین اشتیاق بیدار شدن برای حرکت مل بھی راہ رفتن دوباره بدون فکر کردن و نگرانی از این کو گاهی اوقات حافظ هتان هنگام تلاش برای به خاطر سپردن نامها یا قرار ملاقاتی هزکار میافتد را میدانم. من اینجا نیستم که بگویم همو اینها تقصیر سن است. پیر شدن تغییراتی را به همراه دارد و ما این یک جمله نیست. تمرین های ساده های وجود دارند که فقط چند دقیقه از روز شما را میگیرند و قادر به بازیابی رفاه سبکی و سالهای بیشتری از زندگی با کیفیت هستند. میخواهم احساس کنید که درک میشوید مانند کسی که رو در رو صحبت میکند کسی که این واقعیت را زندگی میکند و قبلا با اعمال این های کوچک و مداوم نتایج را دیده است. پاسخی که میخواهم به اشتراک بگذارم در داروخانه های مدرن یا داروهای گران قیمت یافت نمیشود. این پاسخ از آموزه های میآید که نسل به نسل در قلب فرهنگ ایرانی منتقل شده است. سنتی که کردگاهی ماساج با روگن های گران بها و نگاه به بدن به عنوان سیستمی از تعادل بین گرما و سرما را ترکیب میکند. تا انتها با من همراه باشید زیرا ارزشمند ترین راز دقیقاً پس از فهمیدن دلیل مؤثر بودن این عمل آشکار میشود. آنچه در ادامه میآید چیزی است که اگر تصمیم بگیریدان را با دقت به کار ببرید میتوان 20 سال آینده زندگی شما را به معنی واقعی کلمه تغییر دهد. در تبسنتی ایرانی که به تبسنتی معروف است بدن به عنوان یک کل متعادل دیده میشود که در آن هر غذا هر بو و هر لمسی میتواند ارگانیسم را گرم یا سرد کند و فرایندهای طبیعی را تسریع یا کند کند. این طبی عناصری استفاده میکند که ممکن است از قبل با نام آنها آشنا باشید. زعفران ایرانی که به دلیل خواص آنتی اکسیدنیاش مشهور است. سماق که طعم سیدی ایجاد میکند و به هضم غذا کم میکند. گل محمدی که از گلاب آن برای آرامش ذهن و تقویت پوست استفاده میشود. و همچنین عادات غذایی ساده مانند نوشیدن دوگ یک نوشیدنی ماست تخمیر شده که فلور رو در متعادل میکند و احساس سبکی به همراه میآورد. اجیل پستو خرما و دمنوش های گیاهی روزانه روی میزه ها ظاهر میشوند نه به عنوان خوراکی های لذیذ بلکه به عنوان بخشی از یک برنامه غذایی با هدف روشن نگه داشتن شاله حیاتی برای سالهای طولانی. به این نکته توجه کنید زیرا تعداد کمی از مردم واقعا میدانند که این گیاهان و غذاها بخشی از سبک زندگی هستند که در آن پیشگیری مقدم بر درمان است. فراتر از رژیم غذایی روشهای مختلفی سونا و حمام بخار معروف به حمام سنتی غرفت و ماساج با روگنهای ضروری وجود دارد. این ماساج ها فقط برای آرامش عضلات نیستند بلکه آینهایی هستند که گردش خون تخلیه ملایم لنفاوی و تنظیم احساسات داخلی را تقویت میکنند. انتخاب روگن با دقت انجام میشود. روگن کنج برای گرم کردن روگن گردو برای تغذیه اسانس گل رز برای آرامش. ایدوسلی ایجاد تعادل بین گرما و سرمای بدن است روشی عملی برای حفظ هماهنگی متابولیک. صبحی رات تصور کنید که حتی قبل از بلند شدن از رخت خواب 5 دقیقه رابع یک مراسم ساده که ترکیبی از لمس تنفس و برخی مواد طبیعی است اختصاص می دهید. در طول هفته ها ممکن است متوجه شوید که سفتی کاهش میابد خواب بهبود میابد و فراموشی های جزئی کمتر میشود. این جادو نیست بلکه ترکیبی از ثبات و تمرین های هوشمندانو است.
طب ایرانی همیشه بهما آموخته است که بدن نقاطی دارد که لمس در آنها تأثیر بیشتری دارد. ماساژ ها روی این نقاط با حرکات ملایم و روغنهایی که خواست داروی داشتند انجام میشد. امروز میخواهم این ایده را به روشی عملی و ایمن برای شما بیان کنم و دقیقا همان جایی را که شایسته توجه روزانه شماست نشان دهم. قبل از اینکه ناحی های را که باید ماساژ دهید مشخص کنم میخواهم بدانید که چرا لمس کردن اینقدر قدرتمند است. بدن ما با آزاد کردن موادی که استرس را تسکین میدهند، درد را کاهش میدهند و آرامش را افزایش میدهند به لمس واکنش نشان میدهد. وقتی ناحی های نزدیک گردن و پایه جمجمه را ماساژ میدهیم در جایی کار میکنیم که بسیاری از اعصاب به هم میرسند، جایی که تنش اغلب از سایتها وضعیت نامناسب بدن نگرانی ها و خواب منقطع باشته میشود. در زیر پوست عضلات و فاسیه وجود دارند که وقتی به درستی کار کنند گردش خون بهتر را ممکن میسازند، بازگشت وریدی را تسهیل میکنند و حتی ارتباط درون سیستم عصبی را که خواب و هضم را تنظیم میکند بهبود میبخشند. سنت ایرانی این ارتباط متقابل را درک میکند. هیچ تقسیم بندی سفت و سختی بین بدن و ذهن وجود ندارد. بالمس کردن مارشت های را میکشیم که هر دو را به هم متصل میکند. چیزی که در ادامه می آید چیزی است که می تواند 20 سال آینده زندگی شما را به معنی واقعی کلمه تغییر دهد. نفس عمیقی بخشید و تصور کنید که یک دریچه ساده برای کاهش درد و بازیابی انرژی پیدا کرد. برای تمرینی کی قرار است توضیح دهم فقط به یک روغن سبک، ترجیحاً روغن کنجد یا ترکیبی از روغن کنجد با چند قطره روغن گل محمدی یا روغن زعفران کمی رقیق شده نیاز دارید. در صورت تمایل گلاب نیز برای افرادی که پوست بسیار حساسی دارند مفید است. هدف این است که روغن را به آرامی در کف دست خود گرم کنید بدون انکو بیش از حد از آن استفاده کنید، فقط تا زمانی که هنگام لمس گرم شود. همو این کارها را با آرامش و بدون عجله انجام دهید و نفس خود را با هر حرکت همراهو کنید. حالا نوبت به قسمت مرکزی میرسد، دقیقاً همان نقطه هایی که باید ماساژ داده شد. دستان خود را روی پشت گردن خود، جایی که پایه جمجمه به ستون فقرات شما میرسد قرار دهید. این نقطه های است که بسیاری آن را به عنوان لانو تنش توصیف میکنند، جایی که پس از یک روز نگرانی یا خیره شدن طولانی به صفحه نمایش سفت میشود. از شست یا پایانگشت میانی خود استفاده کنید و حرکات دایرهای ملایمی به عرض 5 تا 7 سانتیمتر انجام دهید که بین فشارهای سبکتر و محکمتر متناوب باشد و همیشه حد ناراحتی را رعایت کنید. 5 دقیقه در روز را به این کار اختصاص دهید، ترجیحاً صبح هنگام بیدار شدن یا قبل از خواب و در صورت امکان آن را با تنفس عمیق و آهسته ترکیب کنید. هنگام ماساژ تصور کنید که در حال از بین بردن تنشهای انباشتو شدهو هستید و به خون اجازه میدهید بهتر گردش کند و انرژی بدن آزادانی تر جریان یابد. بسیاری از مردم میپرسند که آیا به زور نیاز است؟ پاسخ منفی است. راز این موضوع در نظم، کیفیت لمس و تنفس نحفته است. حرکات ریتمیک و مداوم تأثیر تجمعی ایجاد میکنند. هر روز ممکن است متوجه پوست الاستیکتر، سردردهای تنشی کمتر و تسکین درد گردن شوید کمانه از چرخاندن آسان سرطان میشد. افرادی که این روش را شروع میکنند احساس آرامشی را نیز تجربه میکنند که ساعتها طول میکشد. این اتفاق میافتد زیرا لمس در این ناحیه به آزادسازی تنش عضلانی و ارسال سیگنال های ایمنی به مغز کم میکند و تولید هورمون های استرس را کاهش میدهد. در سنتهای ایرانی این عمل ماساژ با دمنوش های ساده و غذاهایی که اثر آن را افزایش میدهند همراه بوده است. یک فنجان چای گیاهی در صبح مانند بابونو یا مخلوطی از گل محمدی با کمی زعفران میتواند احساس تندرستی را تقویت کند. خوردن مقدار کمی آجیل یا خرما به عنوان میان وارده در طول روز مواد مغذی را فراهم میکند که به حفظ انرژی بدون ایجاد بار اضافی بر سیستم گوارش کمک میکند. لوگ نوشیدنی ماست تخمیر شده که به مقدار کم مصرف میشود. نمون های از این است که چگونه غذای ساده میتواند تعادل فلور رو دهرا حفظ کند و بر خلق و خو و ایمنی تأثیر مثبت بگذارد. این عادتها مکمل یک دیگر هستند.
مساج بر آزاد سازی تنش و بہبود گردش خون موضعی تمرکز درد در حالی کے غذا بلوک ہائے سازندہ را برائے بہبودی بدن فراہم میکند انڈیا تو را یادداشت تکنید زیرا میتوانید مساج را بسائر مراسم کوچک ترکیب کنید بہ عنوان مثال قبل از خواب یک حمام آب گرم با چند قطرہ روغن اسانس گل رز یا استفادو از کمپرس گرم روی ناحیہ گردن آرامش را افزائش میں دھد در روز ہائی کہ بدن سردتر و مفاصل سفتر مشوند جائگ زینی روغن با کمی روغن گردو یا کنجد گرم شدہ حس گرمائی ایجاد میکند کہ تب ایرانی برائے بازگرداندن تعادل توسیع میکند در مواقع خستگی ذہنی نوشیدن یک جراحو گلاب با کمی زعفران با مادہ خالی روشی بود کے برائے شفافیت ذہنی و انرجی ہمیشو در حد اعتدال استفادو میشد نادیدو گرفتن این میتواند بہی معنی پذیرش روالی پر اس ضررہائی کوچک باشد اس دست دادن استقلال برائے حرکت آزادانہ اس دست دادن لذت راہ رفتن بدون درد اس دست دادن شبہائی خوابی کے بدن را بازیابی میکنند کسانی کہز ہمان ابتدا بے آن رسیدگی نمکنند مجبور میں شوند بے داروہائی متوسل شوند کے علائم را تسکین میں دھند اما بے طور طبیعی تعادل را بازیابی نمکنند اس سوی دیگر کسانی کے ان آئین روزانو را بیکار میں گرند تمائل دارن کے قدرت خود را بازیابند درد کمتری داشتو باشن تحرک بیشتری داشتو باشن و حس کنترل تازہ ہائے بر بدن خود داشتو باشن وین فقط در مورد احساس بہتر برائے یک روز نیست بلکہ در مورد افزودن ان مزایا در طول سالہ است کا تفاوت زیادی در کیفیت زندگی ایجاد مکند بہی اوج این پیام رسیدہائم چیزی کے تقریباً ہیچ کس نمیداند این است کے اختصاص دادن فقط 5 دقیقہ در روز بہ این مساج در پایا جمجمہ با استفادہ از روغن ہائی سنتی و حرکات ملائم میتوان تفاوت بین از دست دادن تحرک و فعال ماندن برای مدت طولانی تر را رقم بزند ان را بھی عنوان یک کشف گران بہا کی در شیوہ ہائی باستانی پنہان شدہ است در نظر بگیرید بالمس روزانہ این ناہی بے بدن خود فرصت میں دہید تا خود را تنظیم کند فرائندہ التہابی موضعی را کاہش دہد باشل کردن ازلات کو تاہ شدہ وضعیت بدن را بہبود بخشد و بہ مرور زمان کیفیت خواب و خلق و خوی بہتری را ارتقا دہد ان یک وعدو تو خالی نیست ان یک مسیر سادہ و تجمعی است افرادی کہ این تمرین را انجام مدہند کاہش دفعات درد توانائی انجام راحت تر کارہائی روزانو و وابستگی کمتر بہدرمان ہائی تو حاجمی را گزارش مدہند در پایان مخواہم دوبارو تأکید کنم کی بدن شما چقدر شائستہ توجہ و مراقبت است کار زیادی لازم ندارد 5 دقیقہ ہو در روز یک روغن سادہ تنفس آگاہانہ و قصد مراقبت ہمین امروز امتحانش کنید این مساج را مانند مسواک زدن بھی یک تعہد روزانہ تبدیل کنید تغییرات را ہفتہ بھی ہفتہ مشاہدہ کنید و بے خودتان اجازو دہید از گامہائے کوچک احساس غرور کنید راز اجداد ایرانی ممکن است شمارا شغفتز دکند نہ بھی این دلیل کہ مرموز است بلکہ بھی این دلیل کہ سادہ طبیعی و قابل انطباق باریتم شماست اگر این ویڈیو بشما ترین انداز شد آن ربا کسی کے نیاز بے بازیابی قدرت و سب کی دارد بے اشتراک بگزارید این میتواند زندگی کسی را کے دوستش دارید متحول کند